خب سلام بچه‌ها، حالتون چطور؟ امیدوارم که حالتون خوب باشه. نوبتی هم باشه، نوبت ترنال تو رفت منه. قرار پیام منو بخندونه و قرار من نخندم چون قرار نیست جریمه‌ش رو انجام بدم. روز منه، روز منه. خدایا ببین میدونم جریمه‌ش چیه و من اون جریمه رو خدا جای حق نشستی. حق ببین تخم مرغ به روش انسان‌های اولیه میشکنی، خرچ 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 میندازیش این تو، خش خش قشنگ خش یه همه اینجوری میزنی، بعد سلامتی میری بالا. اینقدر سنگین بود. سنگین، خیلی سنگین. نه استوری عشقم نه. تو میدونی من تو بیت بازی مسائل خانوادگی مطرح نمی‌کنم زیاد. مسائل خانوادگیه مطرح نمی‌کنیم. همون اسمش جریمه بود دیگه، وگرنه همه به همه میگن به چرخون تو همین لیوان بشکنه با سفیدش همینجوری با نه اون دیگه خیلی خب زنتم رحملا. بذار ویدیوها رو پیدا کنم. ویدیو آماده ای که ببین من به ویدیوهایی که خودم آماده کرده بودم من از تو بیشتر خندیدم. نگاه نکن. بعد الان میخوای ویدیوهایی که اصلا ندیدم و بذاری، واقعا میخندم. خدا کنه که ویدیوهایی باشه که من دیدم. 10 تا ویدیو آماده کردم، به 5 تاش نیشخند بزنی اینجوری کنم. تو خیلی نیشخند میزدی ولی اینجوری بشی تمامه. نه شرمنده خندیدم. شرمنده خنده میکنی؟ خب بریم. نگاه نکن آقا، نگاه نکن. من از ویدیو تا مجازاتم چندشه دیگه، کجای کاری. بریم. آماده ای برای اولین ویدیو؟ آمادم. بس چی شد؟ هنو پلی نکردم. بابا من به طرف دیوار میخندم. ببین به بدترین چیزا فکر کن. گریه کنه؟ نه ولش کن. بریم. سعی کن سعی کن خیلی جدی باشی. پیام میدونم من به ترک دیوار میخندم. بریم. سلام. خیلی جدیه. بنده محمد رضا فرقی هستم. بچه هم دوربرا هیچکی واسه بچه های محل ما نتونه دعا کنه، هر کی خانه ایشونه در کنه با ما طرفه. هیچکی پلنگ بی پلنگ پلنگ مازندران. خوب بود. از همه جای ایران داریم ما بچه های چیز نشه. عالی بود. خب خیلی ایزیه مراحلی که من میذارم، ویدیویی که من میذارم ایزی تمام. یه ویدیو خیلی با کلاس میخوام برات بذارم. اینو تو آخرش ببین، سعی کن نخندی. من آخرین جملهشو دوست داشتم خودم. من نباید اون تخم مرغ بخورم. دومین ویدیو. دراگون هانی اصلاش نمیاد. اینا هانی گیر کرده بود بهش. یه بار دیگه آها فکر کنم دیگه خوبه. کوکونات میلک من تازه آخرین جملهش رو دوست داشتم. درد این خامه ها از این خامه ها زیاد شد ولی اصلا خنده نداشت. بریم بخوریم. مزه گوه میده. بود مزه گوه میده. به اونجا نرسیدم. خدا ایزی تارگت داریم میریم جلو. 2 تا. خدا شکرت. خدا چی میخوام من از دیگه؟ خدا چی میخوام؟ من اونو نباید بخورم. آماده کن خودتو. مزه تیست میست نه قشنگ میری بالا.
پروتئین یه نشتی. چیزی آوردی که اگه من بالا آره آوردم. حتما برات اگه بالا آوردی قشنگ میز و قشنگ میتونی نه دیگه بالا آوردی میتونی سریع از کات خارج شی. بریم بعدی. عسل لامصب عسل لایک خندیدیم. بریم بعدی. میگه که وقتی به زنم میگم میدون مستقیم بریم چه تاییدی هم میکنه آفرین تحملش خوب بود. 4 تا ویدیو 2 تا خندیده. 4 تا ویدیو آره 1 2 3 4 تا ویدیو 2 تا خندیدی. پلی کنم بعدیو. خیلی خوب بود، کاملا قولنج پامو شکوند، فقط یه مقداری احساس کوفتگی دارم که حالا اونم به مرور زمان برطرف میشه. خیلی ممنون از دکتر خوبم. نمیخندی شد چند تا 5 تا ویدیو 2 تا. بریم بعدی. یه واکنش خدا وقتی داره میبینه چقدر فشار زندگی ترکی فهمیدی چی شد؟ اصلا نفهمیدم. میگه 6 تا ویدیو. نه نخند وایسا 6 تا ویدیو نفهمیدی میگه واکنش چه ربطی داره؟ من ویدیو رو دیدم نخندیدم. نه من زود توضیح میگه دادم. وایسا نفهمیدی. نه بفهم زود توضیح دادم. حالا یه بار دیگه استاپ بزن با چیز بره. واکنش خدا وقتی این که حساب نیستی. داره میبینه چقدر فشار زندگی زیاده. خب واکنش هم یه بار دیگه خدا بخون. این واکنش یه بار دیگه خدا بخون. وقتی داره میبینه چقدر فشار یه بار زندگی دیگه از اول زیاده. بخون. واکنش خدا وقتی داره میبینه چقدر فشار زندگی زیاده. آفرین. اوکی خب خدا. بچه چقدر روش داره زور میاد هیچیش هم آدمی نمیشه. داره میگه مثلا. ترکی اگه میدونستی میخندیدی نه؟ ببین نه نمیخندیدم، خنده دار نبود واقعا، ولی این پسره خیلی سمه. خیلی خوبه. بعد اصلا واقعا من ازش خوشم میاد. من واقعا ازش خوشم آره واقعا دمش گرم دیگه. آره. یه موضوع رو گرفت روش همینجوری ویدیو ساخت. واقعا. خارجی نسخه خارجی داشت. از اینجور آدما حمایت میکنم. خب چند تا ویدیو؟ 6 تا ویدیو؟ 7 تا نه 6 تا. یعنی 1 2 3 4 5 6 6 تا ویدیو 2 تاشو هفتمی. خندیدی. الان آره. میخوام هفتمی رو پلی کنم. خدا بخندی چرا وایسا نخندی؟ 6 تا ویدیو 2 تا خندیدم. 3 تا خندیدی. 2 تا خندیدم. 2 تا اولیو خندیدم. یعنی چقدر میمونه بازی ریاضی؟ 4 تا. 4 تا ویدیو دیگه. یعنی 2 تاشو نخندم اوکیه. یا امام حسن ترمزم بریده یه کاری کن. یا امام حسن تو کی؟ امام حسنم داداش یه کاری کن ترمزم بریده. داداش امامم مکانیک. خب یه کاری کن دارم میرم ته دره. با مشتبه من اسیریم. سروران عزیزی که در اعمال خاکسپاری یاری دادن بار دیگر عرض تشکر دارم. بریم بعدی. 3 تا مونده. ها 3 تا ویدیو مونده. نکن. وقتی رفیقم رستوران دعوت میکنم اینم از همون رفیقی که میشناسیه. وای من اصلا ببین مهران مدیری و من جواد رضویه، یعنی یه ترکیبیه که میبینی باید بخندی. اوکی پس یه به ویدیو خنده‌دار نمیخواد، یه ویدیو غیر خنده‌دار. تو رفتی وضعیت این روزای اکسپلور. تو رفتی من پسندی جن بود تو رفتی
تو رفتی ولی فکر تو سر من مون. اوکی تمام شد. تمام شد. یه دونه ویدیو دیگه داری؟ یعنی ببینیم روزگار زندگی بردم الان نه تختمون رو بردم روزگار ما این حالا یه ویدیو از روزگار خواهش می‌کنم همه زندگی خودمون بذارم براتون عشق کنیم. اومده بخوابه میخواد گوسنا رو برداره. همین الان بلام دقیقاً برگردم تخت همین شکلیه. ویدیوهای مینو خدای خنده‌دارتر بود. ویدیوهای من خنده. حالا من میگفتم ببین پیام چه سمایی آماده کرده. یک چم که این بود. مثلثات میدونید بچه‌ها؟ قائم الزاویه چیه؟ مثلث قائم الزاویه. خیلی خوب. دو تا از اضلاع این مثلث قائم الزاویه رو انداختیم بیرون. مربع وتر مساوی است با مجموع مربع دو ضلع دیگر. اصل وتر نشسته. مافیا دارم بازی میکنم. یعنی مجذور اصل مافیا آنچه که من تصور میکنم دیگه. خدای اشتباه نکنم. شادم دارم ولی دمش گرم خیابانی. آره خیلی دوستش داریم. خیلی دوستش داریم. اوکی اینم از اینو تو این ویدیو نخوردی. خب نه من با تو تمام نه من بردم. کار من با تو تمام شده. بده اونو بشکنم بخور نوش من که نباختم تو بردی. تو باختی. این با اون خیلی فرق داره. این ویدیو اینو نخوردی تو این ویدیو. خب ولی ببین دفعه بعد اگه بردیم خب بعد اون یکی مثلا الان تو باختی دیگه مثلا تو باید خودت بخوری. اوکی نه این مجازات من تا آخرم میمونه. اینو تو ویدیو ترنات تو لف بعدی یا حالا هر مسابقه بعدی این رو شما میل میکنی عزیزم. تمام شد و رفت. تا ویدیو بعدی کار نداره. خدافظ. تمام شد رفت. حساب ما با اینا هم کنسله. کلا بیاین بیت بازی رو فالو کنین، ساب کنین، بیاین اصلا چیه مسخره بازی بشین یه خورده ببین بذار یه چیز بگم قبل اینکه بریم تایم ویدیو طولانی نشه. پیام انقدر استرس مینو بذار اینو هاید کنم، مینو بذار اونو هاید کنم، مینو بذار اطلاع بدم. آره میدونن خیلی خدایی ستم بود. خیلی ستم بود. ببین یه چیز ساده بود دیگه. قبول داری از این ساده تر بود؟ میزنم زیر میزا. قبول داری از این ساده تر بود؟ اصلا هیچ تعطیل دیگه. تعطیل لایک چی؟ من بردم. بردن تشویق داره. تشویقم هم لایک و سابسکرایب. کامنت حتما کامنت بذارید. خداحافظ.